فقط یه اتوبوس داشت و من اون از دست داده بودم. اگه یادتون باشه ماجرا به اینجا رسید که من تصمیم گرفتم که با هواپیما برم به لاس وگاس. بلیط هواپیما رو گرفته بودم و باید صبح زود فرودگاه می بودم. برای همین تنها کار مثبتی که اون شب انجام دادم این بود که یه تاکسی رزرو کنم که فردا ساعت 4:30 صبح بیاد دنبال من. من شب تا صبح رو نخوابیدم. پر از حسای عجیب و غریب بودم. ترس، بیشتر ترس بود که چه اتفاقی میخواد بیفته و هیچ ایده ای نداشتم که فردا چجوری پیش میره. من به فرودگاه رسیدم به موقع، سوار هواپیما شدم و نکته مثبت اینجا بود که من یه ایمیل دریافت کرده بودم با شماره تلفن میزبانام و اونها شماره تلفنشون هم داده بودن. پس بنابراین یه ذره خیالم راحت بود و به من گفته بودن که من باید خودم و ساعت 5 صبح برسونم ترمینال، چون فقط یه وسیله نقلیه وجود داره که از لاس وگاس میره به سمت شهر اونا که اسمش پهم بود. فقط یه وسیله وجود داره و اونم ساعت 8 صبح هست و اگر که من به اون نرسم باید صبر کنم یه روز و روز بعد حرکت کنم. خب این خودش یه خورده استرس‌زا بود، اما خوشحال بودم از اینکه من پروازم صبح خیلی زوده و ساعت 7:30 میرسم لاس وگاس. رو نقشه نگاه کرده بودم، دیده بودم از فرودگاه تا ترمینال هول و هوش 10 دقیقه فاصله داره. پس یه خورده خیالم راحت شد، گفتم من نیم ساعت وقت دارم، پس بنابراین میرسم. شهر کوچیکیه. اولین بار بود که با هواپیما یعنی پرواز داخلی انجام میدادم توی آمریکا. اصلا اولین بار بود که میخواستم سفر کنم، چه تنهایی چه با کس دیگه. تا حالا من توی آمریکا غیر از این که رسیده بودم به آمریکا هیچ سفری رو شروع نکرده بودم. به طب خب استرس زیاد داره دیگه، آدم پر از ترسه. من وقتی رسیدم فرودگاه لاس وگاس پیاده شدم و سریع خودم رو رسوندم به پارکینگ که اونجا اتوبوسی رو سوار شدم که میره به سمت ترمینال. از یه پلیس کمک گرفتم که کدوم یک از این اتوبوس‌ها رو من میتونم سوار شم و اونم یه اتوبوس رو به من نشون داد. با راننده‌اش صحبت کرد و یه اتوبوس رو نشون داد و گفت سوار شو تا پر بشه و حرکت کنه. یادتون باشه که من الان گوگل ترنسلیت ندارم و زبانم هم زبان مفیدی نیست برای حرف زدن، برای محاوره. من سوار شدم و وقتی اتوبوس حرکت کرد گوگل مپ من روشن بود و من داشتم نگاه میکردم مسیر حرکت اتوبوس رو. متوجه شدم که اتوبوس داره به سمت دقیقاً مخالف اون مسیری که مورد نظر من هست حرکت میکنه. بلند شدم رفتم به راننده نقشه رو نشون میدادم و میگفتم که من قراره که برم ترمینال و شما دارین یه مسیر دیگه ای رو میرین و اونم داشت رانندگی میکرد، به من توجه نمیکرد، اینجوری میکرد که مثلا برو بشین. بعد مردم وقتی این استرس منو دیدن گفتن چی شد و چه کمکی میتونن بکنن و من رو نقشه هی نشون میدادم من از اینجا میخوام برم اینجا و الان داره اشتباه میره و داره اتفاق بعدی میفته برای من. و به من گفتن که تو این مسیری که داریم میریم هیچ ایستگاهی وجود نداره که تو رو برسونه به ترمینال و تو باید برگردی به فرودگاه. اون لحظه تصمیم گیری بود دیگه. من باید سریع بدونی که وقتمو از دست بدم تصمیم میگرفتم که چه کار کنم. در نتیجه اولین ایستگاهی که اتوبوس نگه داشت من پیاده شدم و توی ذهن خودم میگفتم خب داشته تا حالا من مسیر مستقیم می اومدم دیگه، اگه من برم اونور خیابون و سوار یه اتوبوسی بشم که داره برمیگرده من میتونم راحت برسم به فرودگاه. و همین اتفاق هم افتاد. یه بارون ریز بهاری هم داشت می اومد، هوا یه خورده نموره سرد بود و من رفتم اونور خیابون. فکر کنم 5 دقیقه طول کشید تا یه اتوبوس اومد و منو برگردون به فرودگاه. تو فرودگاه اتوبوس رو عوض کردم، سوار یه اتوبوس دیگه شدم که به سمت ترمینال میرفت. من رسیدم ترمینال ساعت 8:05 است و تقریبا 5 دقیقه من دیر کردم. وقتی رسیدم به ترمینال رفتم سمت اطلاعات و ازش پرسیدم اتوبوس
پهم کجاست و اون گفت ایستگاهش کجاست، گفت ایستگاهش مثلا اون قسمته. من رفتم اونجا دیدم هیچ اتوبوسی نیست، برگشتم بهش گفتم که من اتوبوسی نمیبینم و اینها. گفتش که خب حرکت کرده رفته. گفتم خب اتوبوس بعدی کیه؟ گفتش که اتوبوس بعدی تا فردا صبح وجود نداره. من الان تنها مونده بودم توی ترمینال لاس وگاس، گرسنمه، به شدت بیخوابم، خوابم میاد و بدون اینکه بدونم فردا چی میشه وایساده بودم و به دور و برم نگاه میکردم که باید چه کار کنم. اما اتفاقی افتاد که من واقعا پیش بینیش نکرده بودم.